سومین همایش روانپژوهان ایرانی در خارج از کشور با عنوان خشونت و روان ما از روز شنبه 10 ماه می در شهر کلن آلمان آغاز به کار کرد. این همایش دو روزه با محوریت بررسی پدیده خشونت در بین ایرانیان از جنبه‌های مختلف در ادامه دو همایش مهاجرت، تبعید و روان ما و همچنین فرهنگ و روان ما برگزار گردید. روز اول این همایش با سخنان نایده کشاورز، دبیر و از برگزار کنندگان این همایش و خیر مقدم او به حاضرین آغاز شد. نایده کشاورز در گفتگوی اختصاصی با زمانه در رابطه با این همایش میگوید: فکر برگزاری این سمینارها از چند سال پیش شروع شد. موقعی بود که من آقای کاظم‌زاده با هم صحبت کردیم و به این نتیجه رسیدیم که چقدر ضروریه در میان مهاجران ایرانی و پناهندگان یک جلساتی، یک گرد همایی برگزار بشه. نطفه اولیش این بود که ما با روانکاوا و روانشناسانی که با مهاجرین کار میکنن بتونیم یک تبادل نظری ها هم داشته باشیم، یک گرد همایی داشته باشیم. این فکر اولیه از اونجا شروع شد و بعد ادامهش برگزاری سمیناری بود در امسال سال سوم اون هست. ما دعوت کردیم از دوستانی که در این زمینه کار میکنن با این همایش با هم همکاری بکنن. راستشو بخواین اولش برای خودمون خیلی هم دقیق نبود که این به کدوم سمت و سو خواهد رفت، به کجا خواهد کشید، ولی استقبال اولیه از اولین سمینار ما رو دلگرم کرد به اینکه ادامه بدیم این سمینارها رو و به دومین و سومین سمینار هم کشید. چیزی که برای شخص من اهمیت داره اینه که شرکت کنندگان در سمینارهای ما اغلب کسانی هستند که خیلی در جلسات دیگه شرکت نمی کنن و این تجربه شرکت در این سمینارها باعث شده که اونها اصولا به موضوع روانکاوی، به مسئله روانشناسی توجه پیدا کنن و در خیلی وقتها بتونن از طریق برگزاری این نگاه نو، نگاه تازه و شاید یک جور مهربانانه به مسئله روانشناسی و روانکاوی به مسائل خودشون هم جور دیگه نگاه بکنن و این جور دیگه نگاه کردن این توان رو در اونها ایجاد کرده که به دنبال راه حل هم بگردن اگر احتمالاً مشکلی در جایی وجود داره. به این لحاظ من فکر میکنم که مفید بوده. همایش خشونت و روان ما با سخنان دکتر حسن مکارمی، روانکاو و پژوهشگر در دانشگاه سوربن، کار خود را آغاز کرد. مکارمی به موضوع خشونت و ساختار روان ما و به طور مشخص به تأثیر دشنام، ناسزا و فحش بر فرد و جامعه در سخنان خود پرداخت. حسن مکارمی در گفتگو با زمانه از سومین همایش روانپژوهان ایرانی در خارج از کشور میگوید: ما الان در سومین همایش روانپژوهان ایرانی خارج از کشور هستیم. همایش اول رو فرصت کمی داشتیم برای آماده کردنش و خب همدیگر هم نمیشناختیم. در همایش دوم به خودمون یک سال وقت دادیم و از تجربه همایش اول استفاده کردیم، سعی کردیم که بهتر بشه و سعی ما فقط این بود که بمونیم توی فرمول همین همایش یک روز و نصفی. در همایش سوم الان هم تعداد افراد و متخصصین بیشتر شدن با علاقه خودشون، وقت داشتیم تونستیم بگیم دوستان شرکت کنید و آمدن متخصصین. همین که به 2 روز تبدیل کردیم همایش رو که مورد استقبال قرار گرفت و برنامه‌های آینده‌مون خیلی روشن تلاش می‌کنیم که این همایش‌ها رو بتونیم بسته‌بندیش کنیم و به صورت بسته خدماتی به شهرهای مختلفی که هموطنان ایرانی هستند ببریم و بتونیم به یه شکلی خودمون رو تطبیق بدیم با افرادی که در این هر شهرهای مختلف زندگی میکنن. دکتر فؤاد صابران، روانپزشک از پاریس، سخنران بعدی همایش خشونت و روان ما بود. او سخنرانی خود را با عنوان نادرشاه یا جنون قدرت در ایران قرن 17 که عنوان کتاب و تز دکترای او نیز بود با شرکت کنندگان به اشتراک گذاشت. اینکه چرا نادرشاه در اواخر عمرش دیوانه شد و پسرش را کور کرد در سخنان دکتر صابران مطرح شد. دکتر صابران در گفتگو با رادیو زمانه: خوبی این سمینار این که ملتی که مردمی که آشنایی به مطالب روانی ندارن میان چیز یاد میگیرن و افکارشون بیدار میشن. اصل مطلب اینه که ملت به فکر میان. وقتی به فکر میان افکار آزادتر میشن. ما در ایران عادت نداریم، در شهر عادت نداریم فکر کنیم. یه چیزای تکراری همچه تو فکرمون میاد، یه شعر میکنیم. یعنی
شاعران نویسندگان که ما میگیم فلانی گفته، فردوسی گفته، حافظ گفته، مولانا گفته، ولی حسن آقا شما چی گفتین، فاطمه خانم شما چی گفتین، کمه. افراد عقیده خودشون نمیدن. اینجا یاد میگیرن که فکر کنن به عقیده شخصیشون. این ولی رو بسیار مهمه. مژگان کاهن، روانشناس بالینی از بلژیک، سخنران بعدی همایش خشونت و روان ما بود. دکتر کاهن موضوع انسان بی خشونت، رویا یا واقعیت رو برای صحبت خود انتخاب کرد. خیلی مهمه دونستنش اینه که بچه‌ها چیزایی که ما بهشون میگیم یاد نمیگیرن. چیزایی که می‌بینن، کاری که می‌بینن ما بهشون انجام میدیم اونا رو یاد میگیرن. یعنی شما هر چن میگین نه خوب نیست، دعوا نکنیم، نمیدونم به کتک نزن، ولی تو اون فضا با مشاهده شما میتونن قشنگ الگو برداری بکنن. متاسفانه و در آینده همه اینا رو دوباره بازتولیدش بکنن. ریشه های پرخاشگری و خشونت در خانواده خودشیفته، عنوان سخنرانی دکتر وحید رواندوست، روانشناس بالینی و پژوهشگر دانشگاه استکهلم سوئد بود. به گفته دکتر رواندوست، افراد خودشیفته عاشق تعریف و تحسین هستند و برای آنها دیگری هرگز ایدئال نیست. این هم بکنم باز بمیتونم مثلا اون یهو حاله داره و میلی در اعتماد رو گنده تر از خودش چجوری رفتار میکنه و خیلی خیلی گنده تر از خودش دیگه چجوری رفتار میکنه. این بخشی من بخشی از اونم، هرچند که از اون جده اصلا بخشی از اونم. به عبارت دیگه میخواد که زمینه هایی که او برای تحسین تکریم میگیره خودش داشته باشه. در پایان سخنرانی های روز اول، شرکت کنندگان در سه کارگاه به صورت جداگانه به بحث و تبادل نظر پرداختند. کارگاه اول با موضوع افکار و احساسات خشونت آمیز من در یک بررسی عینی با مسئولیت وحید ایران دوست و مژگان کاهن، کارگاه دوم به نام گفتمان بدون خشونت با مسئولیت دکتر عباس ابتهایی، متخصص روانپزشکی، مغز و اعصاب و هیپنوتراپی، و در نهایت کارگاه سوم با عنوان خشونت پنهان، تاثیر تجربه آزار جنسی در کودکی بر روابط اجتماعی عاطفی و جنسی، با مسئولیت شهرزاد پور عبدالله، روان درمانگر و مشاور زوج و خانواده برگزار کردید. روز دوم همایش روان پژوهان ایرانی در خارج با سخنان دکتر عباس ابتهایی آغاز شد. وی در مقدمه صحبت‌های خود گفت که انتخاب موضوع خشونت برای سومین سمینار تأکیدی است بر اینکه جامعه ما خشونت زده است. خشونت به عنوان یک مطلب برای سومین همایش پژوهشگران قبول یا تأکید بود که جامعه ما یک جامعه که خشونت زده است. انتخاب این مطلب از طرف ما به نظر من واکنش های مثبت و اثرات مشخصی در جامعه مهاجرین خارج کشور داشت و در داخل ایران حتما اثراتی گذاشت و بعدها اثرات. پس از این مقدمه، سیامک ظریف‌کار، روانشناس بالینی و روانشناس اجتماعی در شهر هانوفر آلمان، سخنان خود با عنوان خشونت امری ذاتی یا اکتسابی را ارائه داد. چیزی که می‌خوایم بکنیم اینی که این علم جدیدیه، میتونه بعدها علم ژنتیک و تحقیقات نوروبیولوژی اطلاعات جدیدی رو به ما بده که داره روز به روز میده که پیدا بکنیم پردازش احساسات و اطلاعات آنچه در حافظه ارتباطی ما در رخ میده به چه شکل دقیقاً عمل میکنه. در ادامه دکتر ظریف‌کار فیلم مستند کوتاهی با عنوان کوچک و بزرگ که ساخته خود او بود را به نمایش گذاشت. در این فیلم در چند اپیزود کوتاه سعی شده بود برخی از جنبه‌های خشونت در جامعه با روایتی شاعرانه به تصویر کشیده شود. سخنران بعدی روز دوم دکتر اکبر پویانفر، روانپزشک ساکن پاریس بود. او در سخنان خود به تاثیر هنر در مقابل پدیده خشونت پرداخت. چون معتقدم که هنر به معنی وسیع کلمه یک پادزهر فوق‌العاده در مقابل ویولانس و خشونت و حتی خشم. بار تهاجمی میتواند در روان ما به هنر تبدیل شود. علم روانشناسی به ما میاموزد که اضطراب و نگرانی و ترس و احساس ناامنی در کنار خشم و تهاجم جزء تفکیک ناپذیر زندگی انسان است.
به اعتقاد پویانفر، هنر نقش عظیمی در شخصیت و بازسازی انسان دارد. پویانفر در انتهای سخنان خود به این نکته اشاره کرد که خشونت و تهاجم شکست تخیلات ذهنی فرد است. ناید کشاورز از برگزار کنندگان همایش خشونت و روان ما که در زمینه امور پناهندگان و زنان نیز به طور تخصصی کار می کند، در سخنان خود نگاهی داشت به اثرات روانی خشونت بر زنان. گفتم که خشونت بر زنان موضوع جهانی، هر روز میلیون ها زن، همین الان که ما اینجا نشستیم، میلیون ها زن در سراسر دنیا مورد خشونت قرار میگیرن. در خود آلمان میگن که از هر چهار زن یک نفر حتما در طول عمرش خشونت رو به انواع مختلف تجربه کرده، یا به یکی از نوعهای مختلف تجربه کرده. خشونت خانوادگی در چند عرصه خودش رو نشون میده. یکی خشونت فیزیکیه، خشونت جنسیه، خشونت روانی و خشونت اقتصادی. ناید کشاورز نقش رسانه‌ها در نشان دادن شخصیت زن و روابط زن و مرد را عامل مهمی در خشونت و بازتولید آن می‌داند. کشاورز از جمله راه‌های مبارزه با خشونت را امکانات قانونی اجتماعی، آموزشی، رواندرمانی و رسانه‌ها می‌داند. رضا کاظم‌زاده، روانشناس بالینی و رواندرمانگر خانواده از بلژیک، در انتهای سخنرانی‌های روز دوم همایش به خشونت پنهان در جامعه به خاطر نظام و همیاری فرهنگ ایرانی پرداخت. به گفته کاظم‌زاده، با این نوع خشونت روبرو نمی‌شویم چون فرهنگمان ما را از دیدن آن باز می‌دارد. فرهنگ ایرانی از نظر من نوعی از خشونت رو در جامعه ما نهادینه کرده و از اونجایی که فرهنگ ایرانی چیزیه که ما همه با هم اونو تقسیم میکنیم، به طور ناخودآگاه همه در اعمالش شریک، یعنی این نهادینه شدن خشونت در فرهنگ ایرانی باعث میشه که به طور اتوماتیک به خاطر اینی که پنهانه به نوعهای مختلف بستگی داره در چه رولی بازی میکنیم. من میتونم خشونت رو به نوعی در رول مرد اعمالش بکنم، اما در رول آدمی که عقاید سیاسی داره خودم قربانی اون خشونت تو اون جامعه باشم. اون کسی که به من خشونت میکنه خشونت سیاسی رو با دین توجیه میکنه، اما خودش امکان داره. یعنی یک جامعه ما زندگی میکنیم که همه ما همزمان قربانی و جلادی. در پایان این همایش نیز شرکت کنندگان با مانند روز اول در سه کارگاه جداگانه حاضر شدند و به گفته شنود درباره جنبه‌های مختلف خشونت پرداختند. کارگاه خشونت گفتاری که دکتر حسن مکارمی هدایت آن را بر عهده داشت، کارگاه بچه‌ها خشونت و خانواده با هدایت مژگان کاهن و کارگاه راه‌های مقابله با خشونت با مسئولیت سیامک ظریف‌کار. در حاشیه این همایش نظر دو تن از شرکت کنندگان را در رابطه با این همایش و نکاتی که در آن مطرح شد جویا شدیم. برنامه خیلی خوبی بود. خب من بخش سخنرانان رو میشناختم، صحبتاشون رو توی اینترنت و جاهای مختلف شنیده بودم، بخششون نه. خیلی خوب بود، من راضی بودم. بخصوص تو اون کارگاه یه تجربه داشتم تو اونجا. خب خودم حرف نزدم ولی شنیدم، گوش میکردم. بیشترین چیزی که خود اون دکتر توی صحبت‌های لا بلای صحبت‌های بچه‌ها که حرف می‌زدن و اونایی که تون کارگاه بودن جالب بود واسم، تیپ می‌گرفتم. متدی که اون میگفت فکر می‌کردم خودم میتونم به کارش ببرم. نوع تراپی گروهی بود. از خیلی از سخنانان به شخص لذت بردم از صحبت‌هاشون. همیشه این تصور آدم داره که کسایی که روان درمانی میکنن، کسایی که کار حرفه‌ایشون هست، یه نگاه خیلی بالاتری به خود خودشون، حتی اینجا واژه ها رو عوض کردن، مریض گفتن، مراجعین گفتن، یعنی خودشون هم این تفاوت نگاهشون به کسایی که بهشون مراجعه میکنه متفاوت بود. فکر میکنم گاهی اوقات یه نگاه برابری حتی با کسانی که حاضر توی جلسه بودن داشتن. این خیلی برای من جالب بود و به شخص خیلی خیلی لذت بردم. به هر حال موضوع لذت بخشی نیست، برای اینکه یه سری چیزها رو برمیگردونه به خود آدم، یعنی کسایی که از اینجا میرن مطمئناً باید شروع کنن به یه سری مسائل فکر عمیق کردن و فکر میکنم این کار راحتی نیست.